سلام. این چند وقته اپل آیدی خیلیا دیاکتیو شده یا نات اکتیو شده و آی مسیج خیلی غیر فعال شده و نمیتونن فعالش بکنن. میخوام این دوتا مسئله‌ای که این چند وقته خیلی بهش برخورد کردن و حلش بکنم. اولیش نات اکتیو شدن اپل آیدیه. به خاطر چیه؟ به خاطر استفاده از وی پی ان های مختلف، رایگان، ناامن و اینجور دست از قضایاست. وی پی ان های ناامن رو خود اپل تشخیص میده و بهترین حرکت هم همینه که اپل آیدی رو نات اکتیو بکنه، چون اطلاعات اکانت شما روی اونو اپل نمیخواد که این اطلاعات به دست افراد غیره بیفته. پس در مواجهه با وی پی ان های ناامن اولین کاری که میکنه خودش نات اکتیو میکنه. و مورد بعدی وی پی ان های رایگانی که شما دارید استفاده میکنید، اینا مدام کانفیگاشون یا داره عوض میشه، کشور عوض میشه، نحوه اتصال ممکنه چندین پروتکل توش داشته باشه، از پروتکل‌های مختلف استفاده بکنه، کشور مقصدتون فرق میکنه. یعنی شما یه جا با آی پی کانادا این، بعد با آی پی ترکیه این، بعد سوئد این. اتفاق بدتری که ممکنه براتون بیفته اینه که طرف قبلی که با همین وی پی ان کانکت شده باشه اون آی پی رو اصطلاحاً کثیف کرده باشه، باهاش کار اسکم انجام داده باشه، اسپم کرده باشه. این آی پی توی این سیستما به عنوان آی پی نامعتبر یا ناامن شناخته بشن. اپل آیدی شما هم سریعتر نات اکتیو میشه. حالا تو این شرایطی که فعلا نت استیبل نیست، یعنی واقعا شما نمیتونید یه سرویسی پیدا بکنید که مثلا یه ماه کامل کانکت باشه، برای شما مشکل وجود نیاره، اپلیکیشن درست حسابی پدر مادر داری داشته باشه، یه پشتی داشته باشه. کاری که باید بکنید اینه که فایند مایتون رو خاموش بکنید، چون اگر فایند مای خاموش باشه اپل آیدی هم نات اکتیو شه، شما راحت با یه ریستور کارو در میارید، یا ساین اوت میکنید اپل آیدی رو، یا اپل آیدی جدید میزنید و کارو میبرید جلو. ولی اگر فایند مای روشن باشه هیچ کاری نمیتونید بکنید. تازه با آپدیت های امنیتی هم که اپل داده، حتی استفاده از قطعات اون گوشی هم به مشکل میخوره. یعنی شما از ال سی دی و باتری و فلت و این چیزا هم دیگه نمیتونید استفاده بکنید، چون همه اینا شامل قوانین جدید اپل میشه. بعد برای برداشتن اینم یه هزینه‌هایی میگیرن، حالا یا انجام بشه یا نشه. البته خودم یه روششو بعداً بهتون معرفی میکنم تو ویدیوی بعدی که شما میتونید با اون، اگر گوشیتون لاک شده باشه، اپل آیدی که لاکر از رو گوشیتون خیلی راحت و ایزی بردارین. ولی تا قبلا باید هزینه‌هایی بدین، 2 تومن 3 تومن تا 20 تومن هم بسته به نوع مدل گوشیتون میگیرن که این کارو براتون انجام بدن. حالا برای اینکه فایند مای خاموش بکنید فقط کافیه وارد ستینگ گوشیتون بشید، اون بالا روی آیکلودی ضربه بزنید، حالا قسمت فایند مای، حالا میشه فایند مای آیفون، اینو خاموشش بکنید. ببین من اصلا این توصیه رو تو شرایط عادی نمی‌کنم، خودم هم همیشه روشن نگهش می‌دارم، ولی الان با توجه به شرایطی که داریم این مشکل داره به وجود میاد. خیلیا فقط به خاطر همین دیگه گوشیشون قابل استفاده نیست، فقط کافیه یه آپدیتی بشه، یه اتفاقی بیفته مجبور ریستور بکنی، دیگه نمیتونی از اون گوشی استفاده کنی. پس فعلا بهتره که خاموشش بکنی. حالا مورد بعدی گفتم برای گوشی بگم چون گوشی دستم نبود. اگر دیدید ساین اوتتون خاموشه یا فایند مای نمیتونید خاموش بکنید، 2 تا تنظیم آیفون داره. اولیش اینه که توی ستینگ قسمت اسکرین تایم بیاین پایین نوشته لاک اسکرین تایم ستینگ، اینو خاموشش بکنید. و قسمت بعدی توی فیس آیدی هم پسکد که وارد بشید بیاید یه ذره پایینتر، این وسطا یه جا نوشته استولن دیوایس پروتکشن، این هم خاموش بکنید. حالا قابلیت ساین اوت کردن و خاموش کردن فایند مای دارید. این قسمت اول. حالا بریم سراغ آی مسیج. حالا اتفاقی که افتاده، یه سری آی مسیجشون بدون اینکه حرکتی بزنن خاموش شده و هر چی روی روشن کردن میزنن اون بغل همینجوری میچرخه، اون تیک خوشگله که باید بخوره نمیخوره و اینا نمیتونن ازش استفاده بکنن. البته همچنان با اپل آیدیتون میتونید استفاده کنید ولی شماره تلفنتون نه. کاری که باید بکنید، ببینید بچه‌ها خیالتون راحت باشه، هیچ فرمولی نداره که شما بگید آقا دقیقاً من این چند تا مرحله رو انجام میدم و اپل آیدی اکتیو میشه. تجربه شخصی خودم میگم، شما هم تجربه شخصی خودتون تو کامنت ها بگین که بچه‌ها بتونن استفاده بکنن. نحوه فعالسازی آی مسیج و فیس تایم چه شکلیه؟ این شکلیه که شما وقتی این دکمه روشن کردنش رو میزنید یه مسیج بین المللی میفرسته، جوابو دریافت میکنه، اینو برای شما فعال میکنه، حالا شما از این میتونید استفاده بکنید. اتفاقی که داره میفته، اولین رایج ترینش اینه که شما وقتی فعالسازی انجام بدید، اگر فعال نشد حداقل 24 ساعت تا 72 ساعت کامل خاموش بذارید. اصلا بهش دست نزنید که هی روشنش بکنید خاموشش بکنید، چون همین روشن کردن و خاموش کردن بیجا ممکنه اس ام اس برای شما بفرسته، اس ام اس های بین‌المللی هزینه زیادی درتون بذاره، مثلا یه خطتون دائمی باشه.
دومین مورد، خطتون بدهیش 0 باشه که خیالتون تخت باشه. اگرم شارژ دارید حداقل 50,000 تومان شارژ بکنید، چون من خودم 3-4 بار اینو خاموش روشن کردم 30,000 تومان قبضم اومد، 3-4 بار خاموش روشنش کردم. از یه طرفی هم زیاد که اینو خاموش روشن میکنید خود سرور اپل دیگه نمیذاره این فرآیند اکتیو سازی انجام بدید تا بعد از حداقل 1 روز. اینم مورد دومی که باید بدونید. پس خطتون شارژ داشته باشه، اگر دائمیه بدهیشو داده باشین، آی مسیجتون 24 تا 48 ساعت خاموش باشه. بعد از این گوشی رو خاموش میکنید، روشن میکنید. اولین کاری که میکنید میرید تو فیس تایم رو روشن میکنید، اجازه ارسال اس ام اس رو بهش میدید، چند دقیقه بذارید زمان ببره، بعد از چند دقیقه روشن میشه. این نکته رو بهتون بگم، بعضی وقتا اختلال بین المللی داریم ما، اس ام اس رو نمیذارن از اون طرف برسه. این اولین مورد. دومین مورد، من روی سری اپراتورهای مجازی اصلا نتونستم فعالش بکنم، یعنی اصلا خود اپراتور انگار قابلیت دریافت اس ام اس نداشت، این سرویس رو نمیتونست فعال بکنه. من روی یه سری اپراتورهای مجازی نتونستم این مسیج رو فعال بکنم. اینم حواستون بهش باشه. حالا موردهای مراقبتی که باید مراقبت بکنید که آی مسیج غیر فعال نشه. اول، وقتی گوشی روشنه همینطوری سیم کارت رو نزنید بیاد بیرون. اگر تو حالتی گوشی روشن سیم کارت میزنید بیاد بیرون، دوباره نیاز به فعال سازی داره. این موردی که خیلی رعایت نمیکنن. میخواید گوشیتون رو عوض بکنید، میخواید از این آیفون بری رو آیفون دوم، این گوشی رو بکاپش رو میگیری، بکاپو که گرفتی این گوشی رو خاموش میکنی، سیم کارت رو از توش در میاری، میذاری تو سیم کارت میذاری تو گوشی دوم، حالا بکاپو برمیگردونی، آی مسیجت هم فعال برمیگرده، لازم نیست کار اضافه تری بکنی. این دوتا حالتی بود که من خیلی یادم به خاطر این تغییرات آی مسیجشون غیر فعال میشد و داستان میشد. الانم خیلی ارتباطاتشون رو آی مسیجه، یعنی طرف اصلا نیاز به اون پیشینه مسیجی داره که فرستاده، اصلا به خاطر همون میخواد اینو فعال بکنه. پس حواستون به این قضیه هم باشه. این دوتا راه حلی بود که من خودم انجام میدادم و همیشه هم جواب گرفتم. حالا شما هم تو کامنت ها بهم بگین که تونستین آی مسیج رو فعال کنین، غیر فعال، مشکلات چی بوده که اگر لازم باشه ما ویدیوی تکمیلی برای این قضیه بسازیم. این مشکلات آیفونیا بود که این چند وقته بهش خوردن. تمام.